پیش تو حواسم، یه دنیا التماسم، یه کاری کن تو واسم. باز کارم شده گدایی، دلم شده هوایی، شدم امام رضایی. عشق یه حس فوق‌العاده توی بابل جواده که میبره دلا رو. عشق یعنی که سیر نمیشه ظاهری که میبینه اون گنبد طلا رو. هستم دخیل به پنجره فولادت، به عشق گوهر شادت، همیشه هستم یادت رضا.